السلام علیکم. در نوار با خبر و رویدادهای آخرین روز بخش خبری اخبار در استودیو با شما جهانگیر صابر. سخاوتمندی و دست مدد رسانیدن به عائله‌های احتیاجمند یکی از فضیلت‌های خوبی مردم ما بوده. در روزهای وزنی خلق ما دست فتادگان را گرفته و مدد به عائله‌های احتیاجمند رسانیده آمدند. رهبری دولت به سبب تشبث حرکت عمومی خلقی سخاوت و کمک را پیشنهاد نکرد، چونکه این تشبث بسیار سری وقتی بوده. مردم سخاوتمند ما این را خیلی خوب قبول کردند. این فضیلت از ازل خاص مردم شرق بوده. در وقتهای جنگ دوم جهانی سخاوت پیشگان ما یک چند نفر عائله‌های احتیاجمند یتیمان و بیکسان را پرستاری کرده و به پناه خود گرفتند. به قبل یک مویز را 40 کس با هم دیدند. امروز که به سر مردم کلفت آمده است، امروز که در روزهای سنجش و امتحان قرار داریم، گرفتن دست فتادگان، دستگیری نمودن عائله‌های احتیاجمند از مهمترین مسئله به شمار می رود. زیرا امروز وقتی آن رسیده است که مال و دولت نه ثواب جمع کنیم، عملهای ثواب را بیشتر اجرا کنیم و طوری که بزرگان میگویند پول و مال و دولت را قرض گرفته و قرض داده می شود، اما ثواب را نه. مادامی که سخن آید خیر و سخاوت می رود، پیش از فکر و افکارهای مثال شخصی خود را آید این چیز بیان کنم. البته از این هزار ساله ها پیش بعد از پیدا شدن دین مبین اسلام، همین مسئله خیر و سخاوت یکی از مسئله های اساسی، با عباره دیگر احسان هم میگویند، یکی از موضوعهای اساسی این چنین آن را به عمل جاری کردن وظیفه و قرض هم فرض هر یک انسانیت شمرده شده بود. شاید از همین جهت باشد که بسیار ادیب‌های گذشتگان ما که من خودم معلم زبان و ادبیات تاجیکی می باشم، آید خیر سخاوت بسیار سطرهای دلپذیر گفتگی هستند. یکی از آنها سعدی زنده یاد که در یکی از گفتارهایش گفته است که چه انسان را نباشد فضل و احسان، چه فرق از آدمی تا نقش دیوار. یعنی انسانی که وای خیر و سخاوت ندارد، وای رو ما از نقش دیوار یا که از دیگر چیزهایی که وای جسم دارد و جان ندارد از آن فرق کرده نمیتوانیم. برای همین در نقطه نظری مثال دین اسلام همین چیز خیر احسان یکی از چخلی که در بالا گفتیم قرض و فرضی وظیفه انسانیت شمرده شدگی است. با یک عباره گفته می شود که خیر احسان، صدقات کردن، احسان کردن، خیر کردن، این رد کننده بلا می باشد. در یکی از گفتارها که در همین کتاب احمد رومی یعنی مولوی رومی آورده شده است، در همونجا از پیامبرمون چنین سخن رفته است که مادامی که حیات انسان در میانه میستد، یک بلا در زمین میستد، یک بلا در آسمان میستد به مانند برف باران. وقتی که از طرف انسان یک کار خیر کرده می شود، یک احسان کرده می شود، از خالصا لیلا یعنی از صدق قلبش همان بلا بازداشته می شود. واقعا پیشنهاد کردن رهبری دولت تشبث حرکت عمومی خلقی سخاوت و کمک بسیار سری وقتی بوده. امروز عائله‌های احتیاجمند احتیاج به کمک شخصان ثروتمند و صاحبکاران سخاوت پیشه دارند. پرزیدنت شوکت میرزیایف برای صاحبکارانی که به عائله‌های احتیاجمند دست مدد میرسانند فراهم آوردن یک چند امتیازها را از جانب دولت تاکید کرده گذشت. خیر احسان که در جمعیت امروزه ما با تشبث با پیشبری رئیس جمهور ما یعنی پرزیدنت دولتمان شوکت میرزیایف برپا گشته شده است. تشبث یعنی حرکت عمومی خلقی خیر احسان گیم هم سخاوت و خیر احسان میشود که البته این چیزها را الکه در ما شده استاده بود. من حالا باز شخصانی که مثلا احسانکار خیرکار میباشند برای آنها این چیز یک دست چی میگوید یک بردارنده قلب آنها میشود که اگر مثال خطا نمیکنیم دست راستم احسان کند که دست چپم مثال نفهمد گفته که چیز این یک شعار اسلام است، ولی که این چیز را ما برای تعریف کردن نه خدا دانند میشه گفته گپ است. این برای به دیگران یک نمونه عبرت شدنش چرکو. البته شخصا من خودم هم حالی بسیار جای خالگی دارم. آید مثال همون چی میگه خیر احسان کردن از این چیزها یک غذای معنوی هم عبرت گرفته استاده دست خود را به خیر احسان میکشیم. در حقیقت برای حکومت ازبکستان سلامتی شهروندانش مهم است. برای آنهایی که در خارج بودند تشکیل کردن اویر رئیس ها گرفته آمدن هموطنان مهاجرمان به وطن این دلالت از آن است که ازبکستان دولتی حقوق بنیاد و شهروندی به شمار می رود و منفعت خلق در مد اول می ایستد. حقیقتا قدر قیمت انسان به درجه بالای بالا برداشته شد. من این چیز را در مثال این بینم که امروز در تمام جهان بحران بیماری کرونا ویروس رفته ایستاده است. برای پیشگیری برای مثال قدر قیمت خلق‌های ما را دانستن پرزیدنت ما از چند مملکت‌های سراسر جهان واسه سمالات با واسه مثال واسطه‌های نقلیات بحری هم خلق ازبکستان را برگردانده آورده شد که این هم یک نشانه قدر و قیمت
انسان بلند بودنش میباشد. البته این چیز را به تلخیص کنیم، دین که مسلمان همون دیده به قدر امروزه مثال حیات خودم در زمین جمهوریت ازبکستان رسیده استادم که در کشور قطعه آفریقا 23 میلیون شخصان مثال گدا صورت بدیان، فقیر هست، گدا هست، بینوا هست. یعنی آنها رو به همین چیز مانند کرده بودن که خانه هم ندارن بعضیاشون، حتی امروز خورانگه به فرد و باوریشون نه. همین خیلی درجه تا حاضر بود. من امروز حاضر بسیار کشور جهان در همین خجالت هستن که آنها چیکار میکرده باشن. برای خدا هزار بار شکر با قدر همین خیلی دولت، با قدر همین خیلی مثال جمعیت رسیدن در کار. کسی که شکرانه همین خیلی جمعیت، همین خیلی خلق را نمیکند، البته نان را پیش پا زده گویم اگر خطا نمیکنه. بدیها را بدی و نیکی ها را نیکی مکافات است. اگر نیکی کنیم البته روز مکافات آن را خواهیم گرفت. طوری که دیروز رهبری دولت در ویدیو سلکتر اقتباس از نوایی زلستانه این آورد، درخت بهشت به سر شخصی سخاوتمند سایه می داده است. خلاصه عزیزان، بیایید دستی همدیگر گیریم و با برابری جمع نمودن پول و ثروت ثواب هم غون کنیم. امروز وقتی ثواب جمع کردن رسیده است. تشبوس پیشنهاد کرده رهبر دولت که حرکت عمومی خلقی سخاوت و کمک نام دارد، الکی در ناحیه سوخ از جانب صاحبکاران سخاوتمند در عمل افاده خود را یافته ایستاده است. از جانب یک نفر صاحبکار محله راوان این کار خیر به سامان رسانیده شد در حالت رعایت کردن به قاعده های کرانتین. در ناحیه ما نیز مرکز هماهنگسازی خیروی حامیان فعالیت میبرد و صاحبکاران و شخصان سخاوتمند به مرکز مذکور محصولات را تقدیم نموده ایستادند. مرکز هماهنگسازی باشد در یک جایگی خود سخاوتمندان محصولات را به خاندان‌های و عائله‌های کم تامین برده میرساند. امروز یک نفر شخصی سخی مشرف جان خدیرov محصولات‌های آذوقه‌واری را تحت رهبری پروکرور ناحیه فرهاد عبدالولیف توسط ماشین‌های مخصوص مرکز هماهنگسازی به خاندان عائله‌های احتیاجمند برده سپرد که از این گونه اعتبار دل آنها لبریز شادی و فرح گشت. Yurtboshimizni kecha kuni o'tkazgan selektor yig'ilishlarida mana shu homiylik asosida kam ta'minlangan ehtiyojmand xonadonlarga, kambag'al oilalarga kirib, ularning holidan xabar olish masalalarini topshiriq qilib oldimizga qo'yganlar. Shu selektor yig'ilishidagi topshiriqning ijrosi o'laroq bugun mana So'x tumanidagi saxovatpesha tadbirkorlarimiz bilan birgalikda xonadonlarga kirib, bizda jumladan So'x tumani 2-sektor hududida ehtiyojmand xonadonlarda ro'yxati shakllantirilgan. Mana shu ro'yxatlar asosida bugun mana un, yog' va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari xonadonlar uchun, oilalar uchun zarur bo'lgan birinchi darajadagi mahsulotlar tarqatib yurilibdi. Tadbirkorlarimizni yoki o'sha homiylarimizni bugungi kundagi og'ir kunlarda oldimizda turgan mana shunaqangi topshiriqlar bajarilishida juda ham hissalari katta bo'lyapti. Ular shu muhtaram yurtboshimiz tomonidan tadbirkorlarga yaratib berilgan imkoniyatlarga shukrona sifatida o'zlari baholi qudrat xohishlari bilan kelib, mana shunday og'ir bo'lib turgan bugungi pandemiya vaqtida homiylik qilish taklif bilan chiqyapti o'zlari. Selektor yig'ilishida mana shunday homiylik qilgan bag'ri keng bu tadbirkorlarimiz uchun ham kredit masalasida, boshqa barcha masalalarda keng imtiyozlar berilgan. Biz bularni joylarda tadbirkorlarga ham tushuntiryapmiz. Tadbirkorlarimiz yana ham bundan ruhlanishib, o'zlari taklif bilan kelib, shu bizga ro'yxat bersangiz, 10 ta bering yoki 20 ta xonadonning ro'yxatini beringda, men 3 oy bo'ladimi, 4 oy bo'ladimi, o'zim shularni ta'minotini qilsam deb chiqishyapti. از روی معلومات رئیس محله نیمه‌جو ایساقوف در دهه راوان شخصان سخاوتمند صاحبکاران سخی بیشمار بود. آنها پیوسته در یک جایگی قبولخانه سروزیر و حزب خلق دموکراتی از حال بیماران و برجاماندگان و عائله‌های کم تامین خبر گرفته و دست مدد به آنها رسانیده ایستادند. حکومت خدیرov امرلی احسان کرده برای همه کم تامین و یک یونوزو دستوری دراز کردن. البته از نوع پارتی خلق دموکراتی ما به این انسان رحمت‌های کلام میگوییم. هرچند شخصان سخاوتمند در آینه نیلگون نمایش دادن خیر و احسان خود را نمیخواهند، ما به خاطر به دیگران عبرت شدن، خاصه آن صاحبکارانی که از وضعیت امروزه برای منفعت خود استفاده میبرند، از عمل خیر و ثواب همزمانان خود عبرت گرفته و برای منفعت خلق نیز کم ترکه کیسه گذارند نمایش داده ایستاده ایم. بهترین پیشه انسانی کشاورزی است، زیرا کشاورز به عوض مهنت پرمشقت زندگی میکند. توسط مهنت حلالش برای تامین فراوانی خوان مردم حصه خویش را میگذارد و شب و روز خدمت میکند. به تعبیر رهبر دولت گویم
کشاورزی یعنی ساحه خواجگی قشلاق یکی از عامل‌های مهمترین فراوانی حیات مردم و رشد مملکت به شمار می رود. امروز مسئله ثمرناک استفاده بردن از هر یک وجب زمین و در یک سال 2-3 مراتب حاصل گرفتن به یکی از سمت‌های استوارترین سیاست دولت تبدیل یافته است و ما برای به آسیب از بحران اقتصادی برآمدن به زمین روی حولیمان اعتبار جدی دادنمان شرط و ضرور است. زمین را بیهوده مخزن گنج نگفتند بزرگان. واقعا زمین که هست زندگی هست. زمین منبع اساسی زندگی بوده. پدر و بابایان ما از حساب زمین زندگی فراوان گذرانیدند. امروز که با برابر اینفکسیون کرونا ویروس بحران اقتصادی مردم عالم را به تشویش آورده ایستاده است، ما را لازم است که از هر یک وجب زمین عاقلانه استفاده بریم. در ناحیه ما امکانی در یک سال 2 مراتب حاصل گرفتن هست. میگویم متخصصان حتی هستند آنهایی که در خاندان خود گرمخانه ها تشکیل کرده در یک سال 5-6 مراتب حاصل میگیرند. در این گرمخانه که حالا شما دیده ایستاده یک چند میوه های سیتروسی و وطنی را پیدا کرده ممکن است. از انار و انگورهای گوناگون تا اپلسین و ماندارین را می توانید در اینجا پیدا کنید. این گرمخانه را دیده بیت از سعدی ساحر سخن به لوح خاطر آمد: به هر کار همت بسته گردد، اگر خار بود گل دسته گردد. اگر کمر همت بسته از صدق دل مهنت کنیم البته به قله مراد خواهیم رسید. در این گرمخانه از آبیاری قطره قطره استفاده برده ایستاده است که این حالت آبی بسیار نیز طلب نمی کند. اگر هر یکی ما گرمخانه ها تشکیل کرده برای احتیاج خود در آن محصولات های پالیزی را پرورش می کردیم، در وضعیت امروزه بادرینگ و پمیدار و کبودی ها را با نرخ گران از بازارها خرید نمی کردیم. در مردم محلی مقاله هست که از کار را دانستن چشم کار را دانستن افضل است. برای در گرمخانه محصولات های گوناگون را پرورش کردن چشم کار را دانستن لازم و آنقدر مهنت طلب نمی کند، گفت صاحب گرمخانه ضمن صحبت با ما. ما به خاطر آن گشته و برگشته در هر برنامه‌مان عاید عاقلانه استفاده بردن از زمین هر زده ایستاده ایم که دیگران نیز از زمین روی حولیشان ثمرناک استفاده برده حیات خود را از حساب آن باز هم فراوانتر سازند. و در آخر بخش خبری برای شما یک چند ویدیو لوحه های شوق‌آور را از کانال تلگرام در خانه بمانید سوخ پیشکش میکنیم. در مکتب اگر اعلی خوان شوی، مثل بزرگان همدان شوی، از درس استاد چون بری حاصل می شوی، تو هم انسان کامل در خانه بمانید. و دماغم میزند بوی خوشی دو خیتان، دیده خودش شگون کرد اکوچه سوخیتان. و دماغم میزند بوی خوشی دو خیتان، دیده خودش شگون کرد اکوچه سوخیتان. فقط بحر ضرورت کوچه برایت، بحر دلکشایی سرود سرایت. از شما خواهشم ای مردمی سوخ در وقت کرانتین در خانه مانید. ازبکستان سرزمینت پر سخاوت پر شرف، رفته است آوازه ای تو هر کجا و هر طرف. عالمیان دیده اند ای کشوری من از تو نف، فخرمندم من از این رو ازبکستان شاد باش. رودکی و البخاری سوی و نقشبند، ابن سینا هم علوغبک عینی فرزندی تو اند. نام تو بالا ببردند و برند امروز چند، بهر آبادی خلق هیش باز آباد باش. بر من سبق دادی کتاب، گل در طبق دادی کتاب، تا ارزوهای مرا از هر ورق دادی کتاب. تو هم نمی سازی منی، تو بال و پروازی منی، در خانه و در مکتب همراه و همرازی منی. گساله علاچه‌ام علاچه بلاچه‌ام، دو شاخ بر سرش دمید ز شادی هر طرف دوید. که من کلان زیردست نترسم از بلند و پست، کجاست بقعی کلان که آچه اش دهن نشان. و این غروری من منی نمود بسا زنا زنی، زی تصوی این دوادوی کشاکشی و یک روی. بیزد بشاخ کلمخ دو شاخ شد جدا زی بخ، گساله علاچه‌ام علاچه بلاچه‌ام.
در خانه نشسته به کارهای مضمونناک مشغول شوید و لحظه های از آن به نوار گرفته به تلگرام در خانه بیمانید سوخ ارسال کنید و ما بهترین هایش را انتخاب کرده در تلویزیون سوخ و در کانال های تلگرام و یوتیوب کشور.uz نمایش می‌دهیم. برنامه های ما دوام دارد، ما را ترک نکنید. ما برای شما در کارگاهیم، شما برای ما در خانه بمانید. شامتان بخیر باشد. السلام علیکم بینندگان عزیز، در نور برنامه نوبتی مناسبت امروز ما با برنامه مناسبت سر امام خطیب ناحیه واحد کمال فرات دعوت کردیم. دوملا به استودیو تلویزیون سوخ خوش آمدید. مقصد شما را به استودیو تلویزیون سوخ دعوت کردن پیش از همه ما امروز در عرفه ماه شریف رمضان ایستادیم. پگاه همه مردم مسلمانان روی دنیا روزه میگیرند. با فرا رسیدن عید ماه شریف رمضان تبریک میکنیم. و درباره ماه شریف رمضان من امروز که مردم ما در کرانتین هست، امروز در سر خلقمان کمتر وزینه ها مرکبه ها هست، همه تدبیرهایی که در نظر داشته شده بود من یک ماه اینجانب همه چیز داشته شده، مکتب ها، مؤسسه های تعلیمی و من تدبیرهای دینی دنیاوی داشته شده. در همین باره و درباره ماه شریف رمضان جشن گرفتن، باکی ها لازم نیست، در همین باره روشنی میانداخته. اولا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همدیان محترم، اولا همه اهل سلطانین را به این ماه مبارک، ماه رحمت مبارکباد میکنیم. این ماه البته برای مؤمن ها ماه رحمت است. در این ماه دعاها اجابت میشده. ماه در این ماه برای مؤمن ها هر یک کردگی نیکی هاشون به اجری به حساب ها میادشتگی ماه هست. رسول خدا میگن که هر یک نیکی که ما میکنیم پروردگار نسبت اخلاصش از 1 تا 10 برابر اجر میدهد. الا فقط ماه رمضان خیل نه. ماه رمضان انده پروردگار نسبت اخلاص بنده از 10 سر کرده تا 700 برابر زیاده اجر میاده است. دیمه این ماه انده برای مؤمن ها این روزهای غنیمت دانستن نشبه سبب میشدگی این عمل سام میشده است. البته سر این امت و سر جمعیت اومدگی این بعضی مصیبت های وزمن سر موندم سر سخواندم خفش های برای همین 23 مارت باز ازبکستان انده حالت همین قرنطینه جاری شدگی. دینی اداره ازبکستان هم نسبت همین یک چند فتواهای برآوردن. علل خصوص هیچ حیاتی نشدگی نمازهای جماعت داشته شد، نمازهای جمعه داشته شد، حتی اینکه جمع شده گشتن انسان ها داشته شد. مقصد همه این ما احتیاط شدن از این وبا. پیغمبر نبی صلی الله علیه و آله گفتن که اگر شما تون که یک قشلاق با یک دیار با وبا آمد اونجا نروتون، اگر در همونجا باشتون نبرایتون گفتن. هم بناهن این کرانتین هم اصلا شبه از نقطه نظر دینی فرمودگی شده چیز ها جمعیت روی زمین هم به اقرار شد، هم جاری کردن. اگر وبا در قشلاق در یک جا باشد نرفتن لازم و در آنجا باشد نبرآمدن لازم. البته من این در چه هست؟ این حدیث رسول خدا پیامبر نبی صلی الله علیه و آله 1400 سال پیش فرمودگی فرمایششان. برای همین این قاعده رعایت نکنیم دیگه ما گناهکار میشیم. هیچ کس نمیخواهد که گناهکار شود. البته فرخود این مهنده هر یک مؤمن انسان نسبت خودش، نسبت نیتش بعضی کارها عهد کرده میموند، بعضی کارهای خیر با قلبا نیت کرده میموند. این باکن همون موافق تدبیر اداره مسلمان ها درگی و بناهن فقط در حالت تقسیماتش خوش حالش انده همون تقسیم کردن با ازنشته خلاص. احسان ها بردام است. هیچ کس هیچ انسان از احسان از نیکی کردن نمیدارد. فقط نمودش شکلش دیگه شد. پیش البته گفت رسول خدا حق، اگر شما تان نیک باشتن اگری انسان ها تمام تیتان گفتن.
taom puxta to naftan taom ti to guftan hava binoan mo khonam choda puxta midedim ki hava ajra dobar olgan gufta lekin این مصیبت این اصل افسوس که همین چیزا نسبتش میکنه اگر انسان هایی که هم خیلی نیکی کردن با احسان کردن با همه این چیز با رغبت ما حیات همین اگر هم رغبت ما یا خونش برسنده دادم که حرکت میکنم همون تعام هایی که ما میتیم آدمای جمع میکنیم خون پخته محله تقسیم کنیم لگان افقاتم یا خون تقسیم کنیم از این بلندش هم حاضر سر مردم با انچه وزمینه آمدگی همون خیلی مبلغاً یاردم کرده که ما بلندتر است. دوملا من پرزیدنت ریسپوبلیکای هندوستان در ویدیو سلکت که شده گذاشت درباره حرکت سخاوت و کمک عموم خلق تشبث فکر غایه پرتافتن. البته این رو تمام مردم ازبکستان دستگیری کردند. من الکی شب که با واسطه ویدیو سلکتر جماعت تحت رهبری پرزیدنت ازبکستان شده گذشت یک چند هزارها تدبیرکاران ما برای 3 ماه با عائله های کم تامین کسالمند کمبغل یاری عمل رساندن من تشبث خودشون رو گفتن و البته پرزیدنت در نوبت خودش همین چیز رو گفته گذاشتن که آنهایی که امروز دستگیری میکنن ما هم پس سر شدن این کسری با آنها رحمتش رو در نوبت خودش میگرفتن. بنابراین باز یک مثال گفتن که من علی شیر نوایی چنین تاکید کرده است که سخاوتلی انسان باشگه جنت درختی سایه سالده. شخصان سخاوت پیشه و همه وقت درخت جنت سایه انداخته میشه است. بنابراین درباره امروز سخاوت پیشگان فکر خوب گفتید. ما پیش هم طعام میدادیم هم به خانه دعوت کرده پخته میدادیم لیکن امروز پخته دادن به رخصت نیست چون کرانتین. درباره همین با من شما را دیدگی مردم ناحیه و بعضی ها هستند تدبیرها را ویران کردن هستند بعضی ها هستند ما افطار میگیم روزه کشیدن میگیم بعضی ها هستند ختم میکرده میشن لیکن ما واقعا نکند گفتگی چیز از این 1 ماه پیش لیکن امروز که من قانون طلب هست با قانون ویران کن که جزا مقرر هست از 1 سال تا 10 سال حبس گرفتن هم در نظر داشته شده در این بارنده فکرت اولا یک چیز با پیشتر برویم اگر جمعیت انده عمل های کارسازی انده ریاکاری پیدا شود هم خیلی کار میشد ده حالسنده خانده داده 10 کس برده 10 جوا فیسبوک با تلگرام با هم موجود ترغیب کردن اون گرانده انسان با جور برای همین احسان نغزش غایب نکنم مالش مقصد ما گرانده ما دیدنش شرط نیکو خالص ما خالص ما یا دویم طرفش خودمون نبرم وکیل ما برات رئیس مملکت گسیل کنم یا که همون انسان هایی که محتاج هستن بلکه ما نمیدونستگیم ما میدونستگی 1 تا 2 تا 3 تا انسان ما بلکه میدونستگیم بلکه در محل ما 10 تا بودگیست همون 3 تا این نوچورا منم حوای با احسان کنم شما هم کنید همون 1 تا انسان 2 تا نوچور بکنیم و اوای سالک نوچورش کمتر بودگی سالک شرایطش نازو نیکن همون هولنده از سبب حاضر رسکارنا علاج نه ممکن نه همه اکثری همون فرزند هم مسافرتند مهاجرتند کسب میکردن همه انسان ها از سبب راه های درست بدنش نفقه کو نرفسیان همه انسان ها هم لیکن اصلا محتاجند فقط وها غرورشون روحانیتوس از یک انسان پرسیدن با همون محلنگی وقتی که کار میکرده انسان ها هم از حالش خبر گرفتن ما تورس میشه البته سو مونده همه سخاوتمند دیم لیکن قدر محی یک آدم 1 تا نان داده میتوند یک آدم نگی ارد داده میتوند یک آدم 10 کسب تعام داده میتوند پروردگار مولا کند که چقدر انسان بسیارتر مروت کنیم این تاریخ اسلام مند این خیلی واقعا بسیار شدگی یک مدینه انده پیامبر نبی صلی الله علیه و سلام همون بعد چند سال کوچیده آمدنشون مدینه و گوشنگی میشد چون که دولت‌های چولنده این خیلی چیزا بسیار میشد همانده پیامبر نبی صلی الله علیه و سلام حضرت عثمان با فرمودن خودشون باشیمر اشتراشون بود همون اشتراشون کشته تقسیم کردن فرمودن
دماغ این خیلی هولندا همه خیلی یک کس دو کس گفتن جون نکرده هم محلنگی انسان ها آماتن گسیل کنم آماتن تحسین کنم دماغ ایننده ایلاش های انسان هایی که زکات میدهند و انسان ها بزرگ گفتن میگردن لیکن انسان هایی که حال محتاجند و انسان ها باید گرم میشد بازم سالنگ دینی دوره فتوا شنده درباره زکات استگذارم اگر امکان باشد زکات چهارم فرض اسلام بوده هر یک مؤمن آدم نصاب مالش 20 میلیون 21 میلیون شودگری مثلا نصاب بنده 20 میلیون 250,000 هر انسان اسلام انده با حساب میشد با انسان با چهارم فرض شرط میشد بای با اویله های کم تامین کم بغل بچه و ها این چیز ها با امتیاز دارن لیکن هر انسانی که همین خیلی مبلغش های باید و انسان از مبلغی که پروردگار برای و انسان داده امانت این چیز امانت است یک انسان مثال بای میشد سال دیگه ممکن بایتر میشد ممکن گم میشد این چیز ما دنیای اگر ما امانت گفته حس کنیم مگری جای خشنده حق خش ادا کردن حرکت میکنیم باید همه انسان ها از همون مبلغی و انسان ها پروردگار دادگی باید حقش ادا کنند همون انسان های مسکین با انسان های فقیر با حقش تیان که نوشد و موندگی مال هاشون هم فطور میرسد خواهان نخواهان و مبلغی حد اسلام میبرد لیکن و انسان ها با دست خودشون تنگری هم ثواب میگیرند هم اگر دادشون قرض ساخت میشد و ها نگویند که وی نکنند که مبلغ من در صندوق من باشد یک انسان دیسوس نگوید پروردگار داد پروردگار شاهد است برای همین هم حق مسکین ها و به حد رعایت کنیم البته دوله من ناس تاکید کرده گذاشته بعضی من با برنامه ها تهیه کرده و بینندگان که پیشکش کردیم نام نسب تدبیرکارهایی که دست کشاد داشته خیر و احسان کردن با ما نه رئیس محل نه دیپوتات محل گفتن کی مبلغ داد کی چیز خرید کرده داد یگان کس نمیدوند لیکن ما با واسطه تلویزیون البته با خاندان‌های کم تامین برده دادن را نمایش دادیم و در نوبت خود عائله‌های کم تامین آنها را دعای فاتح کردن از غایب آنها را دعای فاتح کردن با فکرم همین هم خیلی خوب هست چون که من پرزیدنت ریسپوبلیک ازبکستان همین چیز رو من کمیسیا در وقت کرانتین کمیسیایی که تشکیل کرده شده همین چیز رو داشتنش یک تا مقصد دارد برای از انسان در من پرزیدنت خودشون گفته گذاشتن که bitta noto'g'ri harakatimiz bitta insonni hayotiga xavf solishi mumkin. Binobarin برای xavf یک تا حرکت ناجویه ما به حیات یک انسان خف ناانداختنش من در دیوان حاکمیت در حضور و من کمیسیه تحت رهبری سرور شعبه محله و عائله من کمیسیه موافق گردانی تشکیل کرده شده با اونجا برده میسپرند در نوبت خودش با قاعده های کرانتین رعایت کرده دزینفکسیون کرده استفاده بعد با همون نام نسبی که از محل ها تقدیم کرده میشد با همونجا با مخصوص شخصان برده سپرده من نشون داشته حقیقتا طور تکیت اگر امروز در ماه شرف رمضان من همین چیز رو بازم با شما سوال هستم آنهایی که خیر و احسان کردن هستن همین خیلی نمیشه کلاکن یک آدم یک گوسفند کشته هم تو یک کلی اورتیات که هم نتیتون سیکس بگفته کلاکن آوای بلندترش تو گوسفند کشته اورتیات من نمام نگویتون شما هم نمیگم فقط جوش بلسد شما امانت گفت کلاکی بلسد باید خودمون براتیم مگری و انسانی گرانده بلکه هوا چیزا گفته از ما حیا میکرده گست بلکه همون انسان گرانده با ما کته پیش دوست بده یک انقراض شده گست از ما حیا میکرده گست همون با غایبانه همون کمک مدد همون خیلی گروه هایم موافق است تدبیرهای مراسم در ماه شرف رمضان داشته شده البته من در میس تدبیرها را ویران کرده که زیاده از چند نفر علماهای دین را از وظیفه سبکدوش کرده شد البته در ماه هم همین خیر لیکن در بعضی محل های ما امروز مراسم های مرگ هست 3 روزه بگویم
20 میگه دیگه این چیزا گوش دیگه. لیکن بعضی آدم ها هستن که خودشون نمایش دادن هستن یا بعضی امام ها در همونجا رفته راهبری کردنشون ممکن است. با آنها چی فکرتون؟ چقدر قانون، چقدر امروز طلبات از طرف مسلمانان، رئیس مسلمانان من ازبکستان چقدر طلبات مونده شده؟ که باتون حق ایسهر من تا اینجا اومدنم به همون وکیل ها خاص زنگ داده فهمونده برمادم، همه هاشون خبر دارن اجرای انتظام به رعایت میکنن. لیکن گرونج بکرمان نوشته باید بعضی نفهمایی کرده که نگری آگاه میکنم. اگر با آگاهی نشده گری و انسان ها مجبور میشیم چرا دیدم به من 11 مسجد های رسمی امامشون خطا نکردنشون ممکن. دومله های محله همین تدبیر رو ویران کرده نمیشن. با اونها چقدر چوره دیده میشن؟ 2019 لباس همون محله هم ده 12 تا دومله های محله رو خبر شدگی هوای های هم حاضر در نظرات ما. اون محله که اون خشلاقی حقی همون خشلاقان مسجد نیست اونجا ده حقیقت وکیل ما های ما همون وکیل نظارت کساییم ما همون وکیل فعالیتش به جا میدیم. به واسه سوال جواب کردیم است. اگر ویم نقطه نظر فرمایشتگی فرمایش ها به اطاعت کند و انسان البته چارده میشه چون که و انسان هم ما رسمی کار بگیریم ما و آدم وکیل مستم میشه. نه فقط اکنون من دوملای محل ها حتی صاحبان مراسم هم در نزد قانون جوابگر هستند چون که امروز طلبات از حال احوال یکدیگر خبر گرفتن طلب نمیکنند یا که مراسم گذراندن من اول چخیلی گفتم تدبیر گذراندن رو طلب نمیکنند. از این پیشتر بود تدبیر گذراندن توی کردن من حتی بینید زیارت مکه مکرمه داشته شدگی همه خیلی نمیدونم. البته برادر زمان بود که زیاد خیشتوان رفتن گناه بود. حاضر زیارت همه انسان ها رفتن خطا شده بود. برای همین مثل همین بعضی به اعتبارانه میکردگی بعض عمل ها ما برای ما مصیبت شش میکنه. یک انسان خرسا میکنه مفتد اویل ما دعوت کرده یک ویل چوی کرده و انسان دلش میوام گفته که جان نه و انسان با بیماری اگر ما پنج نش بس حب شویم مگری اصل ما نه همون مهمان نه جمعیت نه دولت این بخشد. اینجا در حاضر ما فقط یگانه راه ما احتیاط خلاص برای احتیاط همه راه دیسیم برای همین جمعیت هم خلق هم میفهمد که فهمتن که این چیزها وقت نچه ممکن 10 روز ممکن 15 روز البته این چیز روز گذرنده اگر به حد خودتون اگر صبر کنتون میگذرند گذشتن بس چقدر خودتون احساس. پرزیدنت ریسپوبلیکامون در ویدیو سیت تاکید کردن که از برچه ازگو نیت بو آیده اجابت بوده. البته هر یک انسان از صمیم قلبش دعای فاتحه کردگش در ماه شریف رمضان بیشتر اجابت داشته است. بیاید من شما رو که در نزد آینه نیلگون تماشا کردن نشستن و پگاه روزه داره میکردگی هستند و با آنهایی که امروز در بستر بیمار خو رفتند با آنهایی که امروز پدر و مادرشون خبر گرفتن نتونست ایستادن یک دعای فاتحه نیل میکرده. البته الهی پروردگارا انسان هایی که این ماه رمضان وارسیدن به نیک رسیدن پروردگار انسان های از این ماه رمضان مبارک بهره مند کنی. انسان هایی که بیمار هستند پروردگار حرمت این ماه و بهها شفای کامل عطا کنی. پروردگار انسان هایی که قلبشان در چخیل نیکا هستند همهاشون جامعه عمل ها بشانه در حلق عمل های کرده ما رازگی خاطر یافتن پروردگار سزاوار رسانی به رحمت یا ارحم الراحمین. بینندگان این بود برنامه نوبتی مناسبت در شما درباره مراسم های دینی در ماه شریف رمضان چه فکر و درخواست هست با ما زنگ زنید نرسید در اساس فکر و درخواست های شما من با سر امام خطیب نوحه در ماه شریف رمضان هم صحبت شده و شما پیشکش میکنم. تشکر زیاد برای صحبت خودتون. همدیاران عزیز ما در مسیو سایکان میباشیم. در اینجا من بازار ساخته شده ایستاده است کمپلکس سودا که من حاضر خودتون دیده استاده
бениҳоят калон ва албатта дар ин ҷо мана имрӯз зиёда аз 150 нафар сохтмончиҳо кор карда истоданд. Дар рӯзҳои карантин албатта ҳазорҳо ба сохтмончиҳо ташаккур, чунки имрӯз аз ҳамин вақте ки одамон дар хона нишастанд истифода бурда дар масофа истода кор карда истоданд, ба сохтмончиҳо ҳазорҳо ташаккур гуфта ҳастем. Ва имрӯз мо ба сарвари ҳамин комплекси савдо Пайравҷон ҳам суҳбат шуда ҳастем. Пайрав, ассалому алайкум. Монда набошед, ман ҳозир дида истодам бениҳоят бозоре сохта шуда истодааст ки мана бозори сару либос калон мана мо ба воситаи дрон ин чизро аз боло мана ҳозир ба бинандагон пешкаш карда истодаем. Умуман фикратон дар бораи имрӯза сохтмон чӣ хел аст? Дар имрӯза сохтмони ҳамин савдо комплекси ҷамъияти савдо комплекси ноҳия шудagi қурилишҳо монда камчилик нест. ҳозир ба қурилиш материалҳои етарли ҳамин маҳсулотҳои ҳозир ба тадбиркори маблағаш сохта шудааст. ҳама маҳсулотҳои сохтмон ҳастми аз худамо мебирод? Худамо мебирод, шлакаблок аз худамо мебирод. Чанд нафар одам кор кардааст? ҳозир ба 172 кас. 172 кас. Дар вақташ маблағашро гирифтааст. Бемалол ҳамаша. Дар баъзе ҳамдиёро ҳамин хел фикрҳо ҳаст ки мо вақте ки дар бораи сохтмон мана барномаҳо тайёр карда пешкаш мекардем, сохтмончиҳо пул намедиҳад мегуфтанд. Лекин имрӯз садҳо ташаккур ин хел сохтмончиҳо дар байни мо набуданашонро мо дар боғчаҳое ки сохта шуд исботашро намоиш додем. Пайрав, лекин ба онҳое ки бозам кор кардани ҳастанд биён мешан ба муроҷиат кунанд. омада ҳозир дар мо кор бениҳоят сероб он барои кардани шикатуркаҳо, барои задани забор мо коргарчи тамом кард 100% маблағ карда тамом карда метӣ. аз дигар ноҳияҳо ниҳкас тумани худамо 161 та сохтмон фарош ва кор 100% тамом шудаги дар вақташ ва авқоташ маошош гирифта шудааст. хӯрокро дар куҷо хӯрда истодиам? хӯрок аз дени махсусан онҷо ҷо кардаги мо ҳар як хонаҳоя барои гирифтани ҷора гита санитари ҳолатоша ҳар рӯз доимӣ назорат гирифтаги мо 3 маҳал назорат гита ҳамн карантин эпидемияша соба гита доимӣ хулор карда дезинфексия ҳар рӯза 5 марта 4 марта дезинфексия карда биромасем аз тарафи ходимаи бозори худаш. дар ин ҷо ҷоҳои хоби сохтмончиҳо, ҷоҳои хӯрок хӯрданашон ҳам дезинфексия карда ҳама ҷош. албатта ин шарт аст, чунки талаботи карантин ҳам аст. Пайрав, боз як чиз дигар ба шумо савол додани ба куҷо муроҷиат мекунанд онҳое ки мана ҳозир дида истодиам? мана аз боло ки ҳозир ҳамдиёрон мана мо ба дрон ба навор гирифта истодем тамошо карданд. агар дар дил кори сохтмон ба ёрдам карда маблағ гирифта бошанд, мана имрӯз сарҳадҳо баста шудаги ба куҷо муроҷиат карда шумо мекунанд? дар ин ҷо мо савдо комплекса махсус телефонҳои боварӣ дар рекламаҳо додагӣ ба сохтмон кор меомадагӣ ба кадом телефон боварӣ? телефон 99 кати 990 53 22 кати муроҷиат кунанд. демак ҳамдиёрони азиз 99 990 53 29 ката агар шумо ба телефонҳо ҳеҷ набошад ба студия телевизиони сух 46 25 020 агар занг занед ҷои корро нишон медиҳем ва шумо дар ин ҷо омода кор карданатон мумкин аст. Az So'x tumaniga kelib mana ishlayapmiz. Hozir karantin davrida, nimalarga rioya qilib, o'ylaganimizda nimalarimiz vaqt olyapmiz. Oziq-ovqatimizni ta'minlayapti, yotoq joylarimiz yaxshi, sharoitimiz. Avvalambor shu prezidentimizga rahmat. Shu karantin davrida ishsiz, pulsiz nimasiz qo'ymaganiga firmaga rahmat, firma boshlig'iga. Endi bir nimamiz yo'q, hech qanaqa bir kamchiligimiz, bir nimamiz yo'q. Vaqtida maoshimizni olib, xudo xohlab jo'natdik uyga. Xursandsiz. Necha kishisiz? 9 kishimiz Namangan viloyatidan. Pop rayondan. Vaqtida dezinfeksiya ishlari olib boryapti. Hamma yo'q bo'lyapti. Kelib tekshirib, dezinfeksiya qilib, qurollar nima ketyapti. Meditsina nimalari. Rahmat. Yahyo ба фирмаҳое ки дар инҷо кор кардааст мана аз вилояти Намангон будааст, бозам аз кадом ноҳияҳо аст? ҳамин ноҳияи худам ҳар коргарон ҳар маҳаллаҳо ҳастанд. омада карантин ва риоя карда вақташанда омада кора сар казия. маъмоҳо чи яҳё барои таъмини маҳсулотҳои сохтмон маъмо ҳастми? маъмои сохтмон анда маъмо не. кор авҷашанда бирасос. салому алайкум. салому алайкум. худатон шинос кине? соили қупидин. қупидин мана ҳозир дар шароити карантин мана баромада бо як группа кор кардем гуфте.
شما خرسندمی من در خانه بیکار ننشسته از امروز امکانیت هایی که پرزیدنت فراهم کرده بودگی کار کردید شما خرسندمی؟ البته خرسندم. چند پول معاش گرفته استید؟ من یکم بیتابی کار تمام شده از پیداور من بتونش ریخته شده. برای زندگانی کردن رحمت همش به یترلی 60 پول گرفتم. بعضی اونهایی که مینولند چی گفتن؟ نه و کسی که مینولد و خودش موتوری الان مو 5 کس کار کردم از اون رحمت انا مخوا وقتش نه پلم خوراکو چخه خوراکو نه زبطم به پلیس من نقاب رو در وقتش اولش کرد دوستم گفتم ایواز کسی نقاب رو در وقتش ایواز کسی ایواز کارسیان البته بوندن نشده نه رحمت اگر همه خیلی قرولش همه خیلی ساختمان بسیار شک کار کردن میگیره کار کردن البته این من بررسی نمیرم که دیگه در ناحیه کار میکنم شرایط ناز من اینجا نم جمعی میشده است شما چی کار کردید من پسونی من لای پای رسونده میسم وای هوا مامون است مامون نیست من معاشی که داداش ما خرسندم ما خرسند صد جهان خرسند پدر و مادرتون چی گفتن کار کردم که رحمت پدرت خندت خر بچه کلون شدی در اومد گفتن حکم نوحمی و حضور رحمت همه قد شرایط کرد دوستیان کارگران ما وقتشنده معاششون گرفتن هیچ چی دیگه از طرف کارگری هم اعتراض نه همش ناز براساس کارو تشکر بینندگان از ما از 1 ساعت از کار ساختمانی که در مسیر سایکان رفته ایستاده است به شما برنامه تهیه پیشکش کردیم در کی چه فکر و درخواست است کی کار کردن میخواد من نمره تلفن ها رو به شما پیشکش کردیم البته مراجعت کنید هیچ نباشید به سود تلویزیون سوخ مراجعت کنید البته ما مراجعه ما به این هم میرسونیم و شما رو به کار تامین میکنیم تشکر زیاد برای صحبت و فرمایش